یه سری تنظیمات تکنسین داره این دستگاه، مثل قسمت سیستم ستاپ که شما با رمز باریستا نمیتونی وارد این قسمت بشی. شما میایید تو این قسمت یوزر، قسمت لاگین، قسمت تکنسین. رمز تکنسین شما 1311 هستش. اینو انتخاب میکنی. میتونیم بیایم تو قسمت سرویس، تو قسمت سیستم ستاپ. تو این قسمت شما یه سری تستا میتونی با دستگاه انجام بدی، یه سری ایرادا رو میتونی پیدا کنی و یه سری کارا. مثال توی قسمت AGSA شما استارت که بزنی میاد برای شما این ولوم کاملا تست میکنه. این ولوم کامل کالیبرش درست انجام شده، ریز و درشتی درسته یا نه. یکی از قسمتایی که خیلی مهمه و خیلی کاربردیه توی این دستگاه. یا مثلا توی این قسمت شما توی موتور دستگاه رو تست بکنی. قبلی تمام بشه شما میتونی موتور دستگاه رو تست بکنی، درشتش بکنم. RPM، سرعت، اینا همه رو به شما اطلاعات دقیق میده که اینا مربوط به سرویس کار هستش.